روانت شاد ای قابل فرشته، مسافر کودک غربت سرشته. شهادت نامت را مکتب عمر به دیوار زمان با خون نوشته. کی گرداند زره سرو روان را، دهد تغییر مهر آسمان را. جراحت های تن را می توان بست، کی می بندد جراحت های جان را؟ غمم نو شد که قابل جان من رفت، همایون روی گلگردان من رفت. ز دست دوزخیان ملک کوش، پراور طایر رضوان من رفت. خدایا غنچه احمر شهید است، کتاب و خامه و دفتر شهید است. امید مرده و خورشید مرده، دل مادر شهید است. به این تاج کشی پایان کی آید؟ به این کافرکده ایمان کی آید؟ همان ناآدمی از بی خدایی است، به این دیر کهن انسان کی آید؟ خزان شد کودک خوشنام عالم، عزیزی سبز و گل پیخام عالم. چو درد تاجکان درد شما شد، سپاس ای بهترین اقوام عالم. پریدان قاصدی خوش طلعت ما، ملک مانا و تاجیک صورت ما. کدامین خامه اصلاح درآرد به اوراق سیاه قسمت ما؟ بنی آدم شود پیوند یا نه؟ حبیب و یار و خویشاوند یا نه؟ به آیین و به صورت گونه گونه، به جان و دل شود مانند یا نه؟ جهان از رفتنت خون جگر شد، نظام گردشی گردون دگر شد. ز دست ناحقان فرزند تاجیک، به حق پیوست و فرزند بشر شد. خدایا ظلم را بردار، خدایا مهر را بگذار. به این دنیای بدکیش و نکوکوش، صفای رفته را بازار.